سلام. سلام همیشه پیام سلامتی داره. چرا؟ شاید به این خاطر که نشانه استحکام پیوندها و رابطه ها. و تا وقتی که پیوندها و رابطه ها برقرار باشن، یعنی تا وقتی انسانها با هم متحد و هم صدا باشن، میتونن در برابر ناملایمات بیشتر مقاومت و ایستادگی کنند. پس ما هم به نشانه استحکام همین رابطه ها برای رودررویی با زمستان سیاه دیکتاتوری حاکم بر میهنمون با یک سلام گرم برنامه امروز رو با نگاهی به پاراگراف روز آغاز میکنیم. گسترش اختناق یک سال پس از دروغ و دجالگری روحانی. یک سال پیش در چنین روزی آخوند روحانی دولت ولی فقیه را از احمدی نژاد تحویل گرفت. روباه مکاری که چهرهش برای همه مردم ایران از قبل مشخص بود و چیزی جز ادامه همان جنایت‌ها و خیانت‌ها را در پوش به اصطلاح اعتدال و تدبیر دنبال نمی‌کند. با این حال نگاهی گذرا به وضعیت جامعه ایران نشان می‌دهد که شاخص‌ها با شدت بیشتر در حال تخریب زندگی مردم ایران است. از جمله افزایش اعدام‌ها به میزان 16%. سازمان ملل اعلام کرد که در سال 2013 میلادی بین 500 تا 625 تن در ایران اعدام شدند که در این میان 57 اعدام در ملأ عام صورت گرفته است. 65 روزنامه نگار و وبنگار در زندان. سازمان گزارشگران بدون مرز در 6 مرداد 93 اعلام کرد ایران از این لحاظ در جمع 5 کشوری است که بیشترین شمار روزنامه نگاران زندانی را دارد، در حالی که زندان‌ها مملو و از زندانیان سیاسی است و در اردیبهشت امسال حمله وحشیانه گارد زندان اوین به بند 350 و نهایتاً اعدام جنایتکارانه شهید راه آزادی غلامرضا خسروی جلوی چشمان مردم قرار دارد. آخوند روحانی سال گذشته قبل از نمایش انتخاباتیش گفته بود: من فکر می‌کنم در کنار اینها ما باید آزادی بیان رو هم در جامعه داشته باشیم. نقد آزاد، اگر در جامعه آزادی بیان نباشه، نظام تصمیم گیری ما زمانی که ایراد و اشکالی داره، چون آزادی بیان وجود نداره، تصحیح نمیشه. در حالی که نیروی سرکوبگر انتظامی و بسیج با شدت در حال تجاوز وحشیانه به حریم منازل مردم برای جمع‌آوری بشقاب‌های ماهواره‌ای هستند، آخوند رضا اکرمی رئیس شورای فرهنگی نهاد ریاست جمهوری ارتجاء روز 11 مرداد گفت استفاده از ماهواره 100% خلاف قانون است. این در حالی است که سال گذشته در همین ایام آخوند روحانی به دجالگری و بازارگرمی برای نمایش انتخاباتی و تخطئه نیروی سرکوبگر انتظامی در این مورد پرداخت. حریم خصوصی بسیار مهمه. من تعجب میکنم نیروی انتظامی، من شنیدم در یک رسانه مدتی پیش خوندم، گفته بود که ما با راپل میتونیم رو پشت بام مردم بریم برای اینکه این پشت بام مثلا مجموعه 10 تا آپارتمانه و خصوصی نیست، مال یک فرد نیست. من دچار حیرت شدم. اگر اون پشت بام یک فضای مشاع هست، مشاع برای صاحبان اون آپارتمانه، نه مشاع بین مالکان اون آپارتمان ها و نیروی انتظامی و اون سربازی که میخواد وارد پشت بوم بشه. خود افرادی که در این زمینه تحقیق کردن گفتن جمع کردن دیش ها هیچ گونه نتیجه و اثری نداشته. آمار و ارقام نشون میده که تعداد زیادی از مردم، حالا بعضی از آمار حدود 50%، به رسانه های بیگانه دارن نگاه میکنن. در حالی که سال گذشته آخوند روحانی از بی نتیجه بودن حملات جنایتکارانه گشت ارشاد در تجاوز به حقوق و آزادی های زنان در نمایش های انتخاباتی داده سخن میداد، یک ماه پیش روزنامه حکومتی ابتکار آماری از تنها 3 اول امسال در وحشیگری نیروی انتظامی به زنان میهن داد و نوشت طبق گزارش نیروی انتظامی در 3 گذشته 18,785 تذکر به خانم بدحجاب، بازداشت 8,629 خانم، 157 خانم توجیه یا تعویض لباس شدند و از آنها اخذ تعهد به عمل آمد، معرفی 45 نفر به دادسرا،
تذکر به 3770 مالک ماشین و برخورد با 5672 خودرو ناحیه عفاف و حجاب انجام شده است. این آمار نشان می‌دهد روزانه حداقل 350 مورد تجاوز به حقوق و آزادی‌های زنان میهنمان صورت گرفته است. این موارد تنها بخش کوچکی از تلاش آخوند روحانی برای گسترش اختناق در کشور است و به وضوح نشان می‌دهد که تمامی باندهای حکومت آخوندی از یک جنسند و تنها و تنها با سرنگونی تمامیت آنان امکان آزادی و دستیابی به رفاه اجتماعی میسر است. یک سال از سرهمبندی دولت آخوند روحانی میگذره و دیگه برای کمتر کسی کارنامه ننگین این دولت ولی فقیه هم آشکار نشده. یک سال پیش در این ایام وعده میداد که با کلیدی که دستش داره ظرف 100 روز مسائل رو حل میکنه. 100 روز گذشت نشد و گفت آخر سال. آخر سال 92 گفت در اولین سالگرد و حالا صحبت از پایان سال 93. نه تنها در زمینه حقوق بشر و اعدام و زندانیان سیاسی بدتر شده، بلکه در زمینه‌های اقتصادی هم مثل رکود، بیکاری و سرمایه‌گذاری هیچ چیزی حل نشده، بلکه بدتر از بد شده. در این میان در حالی که روز به روز نرخ ارزاق و خدمات دولتی و شهری افزایش پیدا می‌کنه، دولت آخوند روحانی تلاش می‌کنه که نرخ تورم رو پایین نشون بده. چرا؟ پاسخ به این سوال رو در این گزارش دنبال میکنیم. روی موج گرانی، اعلام نرخ پایین تورم چرا؟ این ساختمان بانک مرکزی رژیم ایران است. فرقی نمی کند احمدی نژاد دولت آخوندی را کنترل کند یا روحانی. در هر حال کارش در زمینه نرخ تورم، توجیه و ماستمالی سیاست‌های غارتگرانه حکومت است. در حالی که مردم از گرانی کمرشان خم شده، بانک مرکزی نرخ تورم را 25% اعلام کرد. نرخ تورم در پایان تیر ماه امسال به 25.3% رسیده. البته شاخص بهای کالا و خدمات مصرفی در مناطق شهری ایران افزایش پیدا کرده. پاش دروغ بودن این عدد و رقم سازی ها در مورد نرخ تورم به قدری شور شده که در مجلس ارتجاع هم به آن اعتراف می کنند. هفته گذشته ریاست محترم جمهور در دیدار کارگزاران نظام با مقام معظم رهبری افزایش قیمت مواد خوراکی و آشامیدنی در 12 ماهه منتهی به اردیبهشت 93 را 6% بیان کردند. این عدد آنقدر تعجب آور بود که صدای ملت و کارشناسان را درآورد. این بار نه جیب مردم و نه آمار رسمی هیچ کدام افزایش قیمت 6% در طول یک سال را قبول ندارند و این عدد فاصله بسیار زیاد و چند برابری است. باید اصلاح شود. طی روزهای اخیر افزایش 30% قیمت لبنیات، افزایش 20% بلیط قطارها، افزایش 24% قبوز برق و بسیاری دیگر از خدمات دولتی گواه آن است که دولت آخوند روحانی در صدد بکارگیری ترفندهایی جهت پایین نشان دادن نرخ تورم برای اهداف خاص خودش هست. یکی از بازاریان گفت الان اینا به ما گفتن ما میخوان تورم آبی هاییم برسونیم زیر 25%. خب این 25% چجوری باید بشه؟ 25% باید خب رکود ایجاد بشه دیگه. کسی چیزی نخره، کسی چیزی نشه، هیچ کاری انجام نشه، مرزا بسته باشه، گلوگاه ها بسته باشه، دولت تزریق نشه، جنسی وارد نشه، خرید فروش انجام نشه، خب قیمتی که باید مردم ضرر بدن، قوم بدن. واقعیت این است که قیمت کالاهای مصرفی مردم به خصوص مواد غذایی نه تنها کاهش پیدا نکرده، بلکه روز به روز افزایش هم یافته است، به طوری که تلویزیون رژیم در تاریخ 25 تیر ماه اعلام کرد بانک مرکزی آخرین گزارش خرده‌فروشی مواد غذایی در تهران را اعلام کرد. بر اساس این گزارش
لبنیات در یک سال اخیر 21.7%، تخم مرغ 10.5%، برنج 3.3%، گوشت قرمز 6.1%، گوشت مرغ 8%، قند و شکر 8.8% و روغن نباتی 3.9% افزایش قیمت داشته. جالب است که تلویزیون رژیم همدان فراموش می‌کند که افزایش 32% قیمت میوه و 7.8% قیمت سبزیجات تازه را بگوید. اما اگر همین آمار تلویزیون رژیم را در نظر بگیریم، می‌بینیم که قیمت این مواد خوراکی علاوه بر نرخ تورم حدود 40% قبلی، به طور متوسط 11.5% دیگر افزایش پیدا کرده است. در این میان آنچه که به خصوص بنزین روی آتش خشم توده‌های گرسنه و فقیر می‌ریزد این است که می‌بینند که در برابر فقیرتر شدن مداوم خودشان، اقلیتی که پا توی حکومت دارند نه تنها در ثروت‌های افسانه‌ای غوطه می‌خورند، بلکه با دجالگری و دروغ‌گویی تلاش می‌کنند پهماندهی سفره آنان را نیز با اعلام نرخ تورم پایین غارت کنند و بگویند وضع خوب شده و یارانه نیاز ندارید. ترفندی که البته یک بار در اردیبهشت امسال با یک سیلی سنگین بر بناگوش حاکمیت آخوندی از طرف مردم جواب گرفته شد، آنجا که 73 میلیون نفر به طرح به اصطلاح خود انصرافی از یارانه نقدی دست رد دادند. 35 سال پیش وقتی مجاهدین و پیشتازان مردم ایران می گفتند حکومت ولایت فقیه مثل گرازیه که به مزرعه ایران افتاده و تا نابودی همه چیز مردم ایران پیش خواهد رفت، خیلی ها باور نداشتند. اما دیری نگذشت که مردم با گوشت و پوستشون این رو لمس کردند و از این رو مقاومت با زبان قهر رو با این رژیم آغاز کردند. ما در برنامه‌های زمان برخاستن گزارشات زیادی رو از تخریب زیرساخت‌های بسیار قدیمی این میهن توسط آخوندها و دستنشانگانشون داشتیم که هیچ مبنایی جز چپاول و غارت نداره. در برنامه امروز به یکی دیگه از این تخریب‌ها نگاه می‌کنیم. در گزارشی با عنوان قنات‌ها رو هم می‌خوش کنند. قنات‌ها رو هم می‌خوش کنند. در زمان‌های بسیار دور به آن کنتار می‌گفتند. اول بار به دست ایرانیان ساخته شد. ابتکاری شگرف برای آبیاری زمین. می‌گویند قدمتش به پیش از زمان زرتشت و آنگاه که ایرانیان هنوز آیین مهر پرستی داشتند باز می‌گردد و با خود سرسبزی و خرمی را برای مردمان برمغان می‌آورد. بعد از گذشت چند هزار سال امروزه هنوز کشاورزان ایران با پذیرش ریسک‌های بسیار زیاد که گاهی به قیمت جانشان تمام می‌شود زیر زمین و در تونل‌های تنگ و تاریک و فرسوده باید جان بکنند. درست به همان شیوه های طاقت فرسای چند هزار سال پیش تا شاید از خشک شدن زمین های کشاورزی خود جلوگیری کنند. در ایران قنات ها که محصول خلاقیت پدران ما و میراث روشنایی بخش آنان بودند نه تنها هیچ گونه ارتقایی نیافتند، بلکه به جای مکانیزه شدن لایروبی و کولگذاری و به کارگیری لوله های آبرسانی و به جای به کارگیری وسایل پیشرفته تر و اطمینان بخش تر حلقه به حلقه توسط رژیم رو به نابودی رفتند. امروزه در اثر عدم رسیدگی، کندن چاهای بی حساب و کتاب در مسیر قنات ها برای آبیاری زمین های دولتی، بسیاری از کاریزهای ایران خشک شدند. به گفته ای رسانه ها تنها در اصفهان در اثر همین بیتوجهی ها از 5000 حلقه قناتی که برخی تا 300 سال قدمت دارند بیش از 4800 حلقه آن خشک شده است. در حدود 35 سال 40 سال که دنبال قنات هستم همیشه دارم لاروبی بکنم. به الان هم مکنش هم کمه، کاراش هم گرونه، خطرش هم خیلیه. به نگه داشتن قنات، این قنات خیلی زحمت فراوانی داره.
از آنجا که حفر و ساخت یک کاریز زحمتی بسیار زیاد دارد، در اصطلاح روستاییان حریم خاص دارد که هیچ کس را اجازه تعرض به آن نیست. محدوده امتداد و گسترش یک کاریز حریمی حفاظت شده محسوب می شود که رهگذاران نباید به آن تجاوز کرده و در آن اعمالی انجام دهند که منجر به آسیب دیدن قنات شود. اما تحت حاکمیت آخوندها این حریم‌ها از بین رفته و چپ و ولگران حکومتی به راحتی با ساختن بناهای دولتی قنات‌های ایران را بیرمق کردند. حریم قنات که مثلا این دوتر این قنات خیلی رو بده با 60-70-200-300 مدیر حریم داره، ای هدن داره، ایران بالا خودش که بکنه بره بالا. محمد حسن ها به حساب پیمان کار این قنات، به حساب مقن این قنات پیمان کارش هستم. حالا اندرم در میریز این قنات، قنات هم قنات مندوا قدیمه دارم اینه، اومدن تجاوز کردن دو عده قنات ها تمام ساختمون و چیزی ساختن، حالا گرفتاری شبته بره ما این قدر باسی این بایی ساختمونی ها سر کله بزنم و مکافات بکشم. چه قوخو تو دانشگاه عذیتون کردن که رو نمه دادن و تا وقتی که رفتم نمیشته آوردم و شروع کردم به کار. شش میلیون این قنات حریم داره، حریمش را گرفتم، بابا خونه ساخته این قنات حریم داره، تمام حریم ها را گرفتم. البته روستاییان در برابر تجاوزات رژیم به حریم قنات ها بارها دست به اعتراض زدند. آخرین نمونه آن تجمع کشاورزان تقی‌آباد شهر ری در جنوب تهران در بهمن گذشته بود که به خشکاندن قناتشان توسط کارگاه مترو جنوب تهران اعتراضات مکرر داشتند. کشاورزان گفتند این قنات در هر ثانیه 300 لیتر آبدهی داشته است و حالا زندگی من بر باد رفته است. در تاریخ آمده است که مغولان هنگام هجوم و غارت ایران دشمن سرسخت کاریزها بودند. چنان که از هر شهر و روستا می گذشتند تمامی قنات ها را ویران می نمودند، چرا که قنات امید و زیبایی را می پراکند و پس روح آن با حاکمان مرگ پرور و ظلمت پیشه در سرزمین ما در تعارضی جاودان است، در تعارضی جاودان تا روزی که نور بر تاریکی و زندگی بر مرگ برای همیشه پیروز شود، سرسبزی بماند و خرمی و آب و روشنایی. رسیدیم به پایان زمان برخاستن امروز، اما با این تأکید که زمان برخاستن نغمه مستمر و بیخاموشیه و قیام و اسیان در برابر سرکوب و استثمار تا روز پیروزی بیتوقف ادامه داره. به همین دلیل ما هم در برنامه زمان برخاستن موقتاً از شما خداحافظی میکنیم و به زودی با برنامه بعدی در خدمت شما خواهیم بود. فعلا خدا نگهدارشون. Push them on.
شعله خشم